به نام خالق هستی. باشگاه 5 صبحی ها، فصل 13، پارت اول. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. اعضای باشگاه 5 صبحی ها فرمول 20-20-20 را می آموزند. صبح زود، زمانی که به واسطه کاهلی از برخاستن اکراه داری، به این عبارت فکر کن: من باید برخیزم تا کاری شایسته یک انسان را انجام دهم. مارکوس آورلیوس، امپراتور روم. روم مثل خون در رگ‌های من جریان داره. انرژی که توی خونم در گردشه و جادوی منحصر به فردش روحم رو تازه میکنه. اینها افکاری بود که حین حرکت هواپیمای جت روی باند فرودگاه اختصاصی روم از ذهن میلیاردر میگذشت. ترانه مگنولیا، کار گروه موسیقی ایتالیایی نگریتا، از بلندگوهای هواپیما پخش می شد و دولتمند شانه های شق و رقش را همگام با آن می جنباند. با خودش گفت: غرور و مباهات فراوان، اشتیاق فوق‌العاده و قلب‌های پرشکوه امپراتوری روم خیلی برام الهام بخشه. شکل تابش نور روی کلیسای ترینیتا دی مونتی که بالای پلکان اسپانیایی قرار گرفته همیشه روحم رو شاد میکنه و اغلب اوقات اشک رو توی چشمام جمع میکنه. غذاهای لذیذی مثل موتزارلا دی بوفالو، کاچو پپه، آماتیریچانا، کاربونارا و آب و کیوی که روی آتیش طبخ شده لذتم رو از زندگی به بالاترین حد خودش میرسونه و همینطور آثار معماری دقیق و کامل موجود در این شهر که برای خودش یک موزه بی سقفه. من عاشق قدم زدن زیر بارونش و حرف زدن با سلحشور و شاعر درونم هستم. میلیاردر سالهای زیادی از زندگی فوق‌العاده و در عین حال ناکامش رو در روم و مقیم در آپارتمانی واقع در بخش تاریخی و مرکزی شهر و خیابان ویو ویکتوریا گذرانده بود. زوریخ و خانه‌های دیگرش جاهایی بودند که معمولاً برای کار کردن روی پروژه‌ها و مدیریت تجارت جهانیش میرفت. اما روم را برای سوخت رسانی به حس هیبت درون و خوراک دادن به اشتهای وافرش برای لذت دیدن میکرد. استشمام عطر گلهای گاردنیا در بهار و قدم زنی های طولانی در کنار معبدی که در کنار رودخانه پارک موسوم به ویلا بوگزه قرار داشت. 2 مورد از کارهای محبوبش در زندگی بودند: بیدار شدن در ساعت 5 قبل از آنکه ترافیک روم بتواند بخشی از شکوهش را خاموش کند و سوار بر دوچرخه کوهستانی از کنار فواره تروی گذشتن و حرکت در امتداد خیابان مونتی و گذشتن از کنار کولیسیوم و در آخر رسیدن به میدان پیاتسا و نشستن و در آغوش گرفتن حس شگفتی کلیسای واقع در آن میدان بلند مرتبه او را یاد درخششی میانداخت که تنها در صبح زود میتوانستی شاهدش باشی. این تجربیات خیلی بیشتر از ثروتش حس کامیابی و زنده بودن به او میداد. باید این را هم بدانید که بزرگترین عشق زندگیش هم اهل روم بود. میلیاردر او را در یک کتاب فروشی کتاب‌های انگلیسی در خیابان ویو دی کونتی ملاقات کرده بود، جایی که برندهای بزرگ مد ایتالیا شعبه‌های اصلیشان در آنجا بنا کرده بودند.
اگرچه در آن زمان دولتمند اواخر دهه 30 عمرش را طی می‌کرد، در اولین برخوردشان هنوز مجرد بود. شخصیتی بود بین یک جوان ژیگولو و مردی که به واسطه سلیقه عالی در بهترین لذت‌های دنیا شهرت داشت. هنوز عنوان کتابی را که برای پیدا کردنش از آن دختر درخواسته کمک کرد به یاد داشت. جاناتان مرغ دریایی اثر ریچارد باخ، همان رمان فوق‌العاده متحول کننده درباره یک مرغ دریایی که می‌دانست خلق شده تا بالاترین جماعت پرواز کند و سفری فراموش نشدنی را آغاز کرد تا حس درونیش را محقق کند. ونسا خیلی سریع با دست کتاب را نشان داد و فوراً رفت تا به مشتری دیگری کمک کند. بسیار مؤدب اما به طرز ناامید کننده‌ای دیرجوش بود. میلیاردر بیش از 1 سال از آن کتاب فروشی کوچک با رفهای چوبی و دیوارهای قدیمیش بازدید کرد تا خانم جوان قبول کرد با او شام بخورد. انگیزه اصلی میلیاردر زیبایی نهان، هوش سرشار، شخصیت هنجار شکن و خنده غیر معمول این دختر بود که با دیدنشان به اندازه خانواده‌ای از زنبورها در یک خمره بزرگ عسل خوشحالش می کرد. آنها در شهر ساحلی دلفریب مونوپولی در منطقه جنوبی پولیا در ایتالیا ازدواج کردند. دولتمند متفکرانه و با لحنی آرزومند گفت: عجب روز خاصی بود اون روز. موسیقی که حین رقص دیوانه‌وار ما زیر نور مهتاب کامل توی میدون اصلی شهر پخش میشد، پنیر تازه روستایی براتا، پاستای اوراکیته که مادر بزرگ سرآشپز درستش کرده بود و مردم شهر که به مجلس شادیمون ملحق شدن و با آوردن بطری‌های شراب دستساز به عنوان هدیه عروسی مهمان نوازی بی حد و حصر ایتالیایی رو نشون دادن. تمام آن تجربه هنوز که هنوز است حسابی تحت تأثیر قرارش میداد. رابطه میلیاردر با ونسا هم احساسی و هم غیر قابل پیش بینی بود. درست مثل بسیاری از داستان‌های عشقی حماسی، گاهی وقتها در واقع اغلب اوقات روابط رمانتیک قوی باعث رو آمدن دردهای ریشه دار می شوند. ما در مقابل آن فرد خاص بالاخره آنقدر احساس امنیت می کنیم که زره اجتماعیمان را بر می داریم و خود حقیقیمان را نشان می دهیم. و بدین ترتیب او میتواند حد نهایت شگفتی، اشتیاق و نور درون ما را ببیند. در عین حال این موضوع باعث می شود نگاه‌هایی حاد به رویه تاریک ما نیز بیندازد. همان رویه‌ای که از دردهایی که در طول زندگی داشته ایم نشأت گرفته است. خلیل جبران در کتاب پیامبر نوشت: وقتی عشق تو را به سوی خود می‌خواند به دنبالش برو، با آنکه مسیری سخت و پرشیب دارد، با آنکه شمشیرهای نهفته در بالهایش ممکن است زخمیت کند، با آنکه صدایش ممکن است رویاهایت را در هم بشکند، همان گونه که باد شمالی باغ را ویران می کند. عشق تمام این کارها را با تو می کند تا از رازهای قلبت باخبر شوی. با این حال علیرغم ذات آشفته زندگی زناشوییشان، میلیاردر و همسر خوش‌اندامش زندگی را برای چندین دهه ادامه دادند. اگرچه همسرش چند سال قبل ناگهانی از دار دنیا رفته بود، میلیاردر دیگر ازدواج مجدد نکرده بود. نمی‌توانست به خودش اجازه دهد تا دوباره عاشق شود. ترجیح میداد تمرکزش را روی رشد دادن
امپراتوری تجاری، گسترش فعالیت‌های بشردوستانه و لذت بردن از زندگی زیبایی بگذراند که برای خودش ساخته بود، آن هم به تنهایی. دولتمند کیف پولش را درآورد و عکس چروک برداشته ای از ونسا را بیرون کشید. مبهوت به عکس خیره شد و بعد شروع کرد به سرفه کردن، سرفه های شدید. یکی از خلبانها از داخل کابین پرسید: حالتون خوبه رئیس؟ میلیاردر غرق سکوت به عکس خیره مانده بود. کارآفرین و هنرمند چند روز زودتر به روم پرواز کرده و از تماشای مناظر، شکوه و دیدنی‌های نادر این شهر ابدی مسحور شده بودند. آنها دست در دست هم انرژی و زیبایی روم را فرو می کشیدند و روی خیابان‌های سنگ فرشی که پیشتر امپراتوری سازان بزرگ و امپراتوران اصیل رویش قدم گذاشته بودند راه می رفتند. امروز روزی بود که مدتها انتظارش را کشیده بودند. قرار بود امروز صبح فرمول 20-20-20 را که هسته اصلی برنامه 5 صبح بود یاد بگیرند. حالا این دو شاگرد با جزئیات کامل و دقیق یاد می گرفتند که در ساعت پیروزی پنجره زمانی واقع بین 5 تا 6 صبح باید چه کارهایی انجام دهند تا از یک زندگی سراسر عالی لذت ببرند. امروز آنها با جزئیات دقیق یاد می گرفتند چطور به خوبی از صبحشان استفاده کنند تا وجودشان به تعالی برسد. مطابق با درخواست میلیاردر هر دو بالای پلکان اسپانیایی ایستاده بودند. ساعت دقیقاً 5 صبح بود. اگر روی آن سکو پای اوبیلسک واقع در محل ایستاده بودند و سمت پایین پلکان زیر اوبلیسک را نگاه می کردند، نقطه دقیقی را که مربی و دو شاگردش آنجا قرار داشتند می دیدید. همزمان با آنکه دو عاشق به تماشای این شهر با فرهنگ غنی ایستاده بودند، اولین پرتوهای آفتاب روم بر پیکره کلیسای ترینیتا دی مونتی بوسه زد. رومیان باستان به عظمت رویاهایشان، مقیاس و اندازه بناهایشان و قابلیت فرازمینیشان برای بنا کردن بناهای یادبودی که به واقعیت عالم مهندسی خیانت می کرد شهرت داشتند. هر دو می توانستند کلیسای سن پتریو، مقبره آگوستوس امپراتور روم و همینطور 7 تپه‌ای را که نقش کلیدی در حفاظت امپراتوری روم باستان ایفا می کردند ببینند. امپراتوری که ابتدا به شکل یک دهکده کوچک در کرانه رود تیبر متولد شد و به حدی رسید که مطابق با معیارهای امروزی 40 کشور مختلف در سراسر اروپا، آسیا و آفریقا را پوشش میداد. هوا با مخلوطی از بوی گلها و دود معطر بود. انگار آتشی در دوردست در حال سوختن باشد. در میان آن آرامش و سکوت صدایی فریاد زد: بونجورنو، کنترل صبحت رو در دست بگیر تا زندگیت رو ارتقا بدی. میلیاردر با چنان شوق و ذوقی فریاد میزد که از سربازان رومی در پی یک پیروزی حیاتی میشنیدید. آقای رایلی به درون نخستین اخگرهای صبح قدم گذاشت، در حالی که لبخندی جادویی بر لب داشت. برای این جلسه فوق‌العاده مهم یک عینک آفتابی شیک ایتالیایی انتخاب کرده بود. همچنین یک بادگیر ایتالیایی، زیرش یک تیشرت سیاه با حروف SPQR، یک دست شلوار گرم کنه مشکی با کتانی مخصوص دو به رنگ نارنجی پوشیده بود. شادمانه پرسید: توتو بنه،
کارآفرین که کمی ایتالیایی بلد بود با خوشحالی گفت ما خوبیم. هنرمند هم گفت خیلی خوبیم. میلیاردر صنعتی مشهور گفت روز بزرگی در پیش داریم رفقا. درس امروز که قرار این مربی عشق پنیر و پاستای تورنالی به همون یاد بده درباره همون فرمول 20-20-20 خودمونه. بالاخره بهش رسیدیم. بالاخره آماده ایم تا برنامه صبحگاهیتون رو طوری تحت قاعده در بیاریم که شما 2 نفر وعدتون رو برای رسیدن به نبوغ و یک زندگی با لذت‌های نامحدود محقق کنید. از درس امروز فوق‌العاده خوشتون خواهد اومد. باقی عمرتون به کل متحول خواهد شد. همونطور که آفتاب به آهستگی طلوع می کرد 2 شاگرد برای اولین بار خالکوبی را پشت دست چپ میلیاردر دیدند. خالکوبی ارقامی در خود داشت 20-20-20. پرتوهای آفتاب طوری بالای سرش همگرا شده بودند که ظاهر یک هاله را بهش میدادند. منظره‌ای اسیری بود. اگر آنجا بودید تحت تاثیر قرار می گرفتید. هنرمند با کنجکاوی آشکار پرسید اون خالکوبی جدیده؟ قبلا متوجهش نشده بودم. دولتمند به معصومیت یک نوزاد پاسخ داد بله. دیشب دادم 1 نفر برام انجامش داد. باحاله نه؟ هنرمند در حالی که خمیازه هیولاواری می کشید گفت یه جورایی. بعد جرعه ای از لیوان قهوه بیرون برش نوشید. اضافه کرد اینجا توی ایتالیا قهوه های عالی دارن. میلیاردر اعتراف کرد راستش این خالکوبی موقتیه. اون رو زدم روی دستم چون امروز رو به فرمول 20-20-20 اختصاص دادم. امروز یکی از مهمترین روزهای دوره آموزشی ماست. از اینکه اینجا پیش شما 2 نفر احساس می کنم مورد لطف خداوند قرار گرفتم. کم کم دارم حس می کنم که همه یک خانواده ایم و برگشتن به روم حس فوق‌العاده خاصی برام داره. بعد از اینکه همسرم ونسا از دنیا رفت دیگه به اینجا نیومدم. اینجا بودن بدون اون واقعا دردناک بود. این اعتراف رو کرد و رو برگرداند. استون رایلی دست کرد داخل جیب شلوار گرم کن و استخوان جناغی بیرون آورد. شی را با دقت روی یکی از پله ها قرار داد که تعدادی نقاشی مرموز رویش داشت. محض اطلاعتون نقاشی ها و جناغ این شکلی بود. میلیاردر از 2 مهمانش خواست آرزویی بکنند و بعد گفت به نشانه بخت نیک جناغ را بشکنید. بعد ادامه داد امروز این جناغ رو به جلسه درسمون آوردم نه تنها برای اینکه انرژی مثبت بیشتری برای شما رفقا ایجاد کنم بلکه میخواستم هر دوی شما به یاد داشته باشید که استخوان جناغ بدون ستون فقرات شما دوچندان پیش نخواهد برد. هنرمند پرسید این یه چیزی شبیه همون بیشینه که قبلا یاد گرفتیم. تعهد پاره وقت همیشه نتایج پاره وقت در بر داره. کارآفرین هم حین انجام حرکت کششی یوگا در نور رو به ازدیاد آفتاب به قصد محکم کاری گفت و این بینش هیچ ایده‌ای بدون اقدام جواب نمیده. میلیاردر جواب داد یه جورایی. میدونم که شما 2 نفر آرزو دارید که زندگی مثمر، عالی، شاد و معناداری داشته باشید. عضویت در باشگاه 5 صبحی ها از میان تمام عادات حقیقتاً عادتیه که این خواسته بلند پروازانه رو محقق میکنه. این بهترین و منحصر به فردترین فرضیه‌ای که برای ترجمه نیک یک زندگی پرشکوه به واقعیت روزمره باهاش برخورد داشتم.
بله، رویا و خواسته فقط استخوان جناقند، اما سحرخیزی برای محقق کردن اونها حکم ستون فقرات رو داره. قدرت سحرخیزی از اعمال هر روزه فرمول 20-20-20 حاصل میشه و شما فقط چند ثانیه با آشنایی با این برنامه صبحگاهی قدرتمند فاصله دارید. هنرمند عینک آفتابی شیشه سبزش را به چشم می‌زند تا چشمهایش را در برابر نوری محافظت کند که داشت روی فضای خالی پیرامون پلکان اسپانیایی و میدان سنگ فرش پاشیده میشد که فواره‌ای مشهور حول مجسمه یک قایق قدیمی اثر برینی را در خود داشت. میلیاردر در حالی که با مهر و محبت کارآفرین و هنرمند را در آغوش می گرفت فریاد زد: قبل از اینکه کار رو شروع کنیم بذارید بغلتون کنم رفقا. در حالی که ترانه کوم اون پیتوره اثر گروه موسیقی مودا از پنجره باز یکی از آپارتمان‌های نزدیک پخش میشد، اضافه کرد: بروم عزیز من خوش اومدید. پرده آویخته از پنجره در نسیم میرقصید. خیلی خوب، این قسمت رو قراره بتره کنیم. لطفاً این رو بدونید که خلاقیت، بهره‌وری، کامیابی، عملکرد و مفید بودن برای دنیا و همینطور کیفیت زندگی شخصیتون تنها با بیدار شدن رأس ساعت 5 متحول نمیشه. فقط سحرخیزی نیست که این رژیم رو اینقدر قدرتمند میکنه. اون کارهایی رو که ظرف 60 دقیقه بعد از بیداری انجام میدید باشگاه 5 صبحی ها رو عامل برد شما میکنه. این رو یادتون باشه، ساعت پیروزی یکی از فرصتهای بزرگ زندگی رو در اختیار شما قرار میده. همانطور که میدونید روش آغاز کردن روز به شکل عظیمی روی روش پایان گرفتنش تأثیر داره. بعضی از افراد سحرخیزن اما ارزش صبحشون رو با تماشای اخبار، وبگردی، پرسه زدن در شبکه‌های اجتماعی و چک کردن پیام‌هاشون خراب می‌کنن. مطمئنم هر دوی شما درک می‌کنید که چنین رفتارهایی از نیاز مردم به لذت‌های آنی و جریانی فوری از هورمون دوپامین نشأت می‌گیره، یعنی فرار از آنچه واقعاً حائز اهمیته. اینطور عمل کردن باعث میشه که توده مردم کارهای مهم رو از قلم بندازن، کارهایی که اونها رو قادر میکنه از آرامش و سکوت این زمان ویژه برای به حد اکثر رسوندن عظمتشون بهره ببرن تا روزهای عالی مستمر رو توی زندگیشون تجربه کنن. هنرمند به قصد تأیید بخشی از آموزه ها که روی ساحل مجموعه ساحلی میلیاردر آموخته بود گفت و با ساختن هر روز در واقع زندگیمون رو خلق میکنیم. درسته، این زیربنای غنیمت شمردن روزهاست و یکی از 4 زمینه تمرکز افراد تاریخ سازه که خودتون برامون شرح دادید. هنوز اون مدل یادگیری رو به خاطر دارم. میلیاردر به قصد تشویقش گفت کاملا درسته و لازمه این رو هم بگم که آغاز کردن روزتون به صورت هوشمندانه، سلامت و با آرامش فقط به معنای بهینه‌سازی موفقیت‌های عمومی و شخصیتون نیست. درباره محافظت کردن از موفقیت هاتون هم هست. یک باره مردی سوار بر یک کالسکه اسبی با لباس گلادیاتور وسط میدان موسوم به پیاتسا دیمونتی اسپانیا ظاهر شد و فریاد زد: بونجوریو آقای رایلی، و بعد به راهش ادامه داد. میلیاردر با صدای بلندی که مرد بشنود جواب داد: آدوپو.
رسم عجیبیه نه؟ بعد خالکوبی موقتش رو مالاند و نگاهی به طرف کولیسیوم انداخت. این آقایی که الان دیدیم من رو یاد آوریگا می اندازه. این نام نوعی از برده ها در روم باستان بوده که کارشون جابجایی رهبران مهم امپراتوری بوده و به واسطه مورد اعتماد بودنش انتخاب می شدن. نکته جالب اینجاست وظیفه کلیدی دیگه آوریگا این بوده که پشت سر ژنرال ارتش موسوم به دوکس بیسته و همونطور که تاج برگ درخت قان رو روی سرش میذاشته این عبارت رو توی گوشش زمزمه کنه: ممنتو هومو. کارآفرین پرسید معنی این عبارت چیه؟ امروز شلوار جین مدل سنگشور، تیشرت یقه 7 به رنگ قرمز روشن و کتانی مخصوص 2 سفید پوشیده بود. موهایش را همانطور که همیشه دوست داشت 2 مسبی بسته بود. دستبند هم به دست انداخته بود و کاملا امواج مثبت از خودش ساطع می کرد. میلیاردر جواب داد مومنتو هومو به زبان لاتین یعنی به یاد داشته باش که تو فقط یک انسانی. آوریگو این کار رو می کرد تا خیر سری ژنرال رو تحت کنترل داشته باشه و به اون کمک کنه که حس منیت گریزناپذیری رو که تمام موفقیت ها به ناچار با خودشون به ارمغان میارن مدیریت کنه. این تشریفات یک فرضیه ژرف بود تا اطمینان حاصل کنن که دوکس منحصراً روی مأموریت حقیقیش یعنی بهتر کردن خودش و امپراتوری تحت فرمانش متمرکز میمونه، نه روی تضعیف انرژیش با سرگرمی ها و زیاده روی هایی که باعث سقوط سلسله ها می شدن. هنرمند گفت میدونید چیه؟ من هنرمندهای نابغه‌ای رو دیدم که امپراتوری خلاقانشون رو تباه کردن و آوازه خودشون رو از بین بردن، فقط چون نتونستن موفقیتشون رو به خوبی مدیریت کنن. بنابراین حرفهاتون رو درک میکنم. کارآفرین گفت بر منکرش لعنت. منظورم اینه که کاملا درسته. فوراً حرفش را تصحیح کرد و دست عشق جدیدش را در دست گرفت. خیلی از شرکت ها رو دیدم که رشد زیادی رو در مدت کوتاه تجربه کردن و بعد سهمشون رو از بازار از دست دادن چون عاشق فرمول پیروزی خودشون شدن. اونها اشتیاقشون رو برای بهتر شدن از دست دادن. باد کردن و مغرور شدن این باور غلط رو پذیرفتن که چون قبلا به خاطر محصولات عالیشون مشتری داشتن قرار همیشه مشتری داشته باشن، حتی بدون تجدید نظر روی محصولات. بهبود خدمات پس از فروش و حصول اطمینان از بهبود عملکرد تک تک نیروهای کار. پس من هم خیلی خوب حرفاتون رو درک میکنم آقای رایلی. عالیه. این جواب تک کلمه‌ای میلیاردر بود. هینه به کار گرفتن فرمول 20-20-20 همیشه یادتون باشه که باید روش اجرایی اون رو هم بهبود ببخشید. همیشه تشنه باشید. درباره‌اش ذهنیت یادگیری مستمر داشته باشید چون هیچ چیز نمیتونه مثل موفقیت به شکست برسه. وقتی متوجه بشید که این فرضیه چقدر دگرگون کننده است، حرکت کردن بدون نیاز به نیروی چندان زیاد و حتی گاهی چشم پوشی از برخی مراحلش راحت میشه. میلیاردر نوک انگشت اشاره‌اش را روی پله ها گذاشت. چشم ها را بست و خیلی آرام این جملات را قرائت کرد.
زمان اون رسیده که دست از فرار کردن از خود متعالیتون بردارید و عضویت در رسته جدیدی از توانایی، شهامت و درک ندای کائنات رو برای الهام بخشی به نوع بشر بپذیرید. بعد شروع کرد به راه رفتن روی سکوی سنگی بالای پلکان اسپانیایی و 2 انگشت دست راست را به نشانه علامت جهانی صلح بالا برد. بعد برای مردی که روی صندلی نشسته بود و در میدان پیاتسادی اسپانیا نزدیک خیابان ویا دی کوندی شاه بلوط داغ می کرد دست تکان داد. مرد یک پیراهن خاکستری پوشیده بود که در ناحیه سینه چروکایی داشت و شلوار نیلی و کتانی زرد به پا داشت. به مجرد دیدن علامت میلیاردر از جا بلند شد و بدو میدان را پشت سر گذاشت. پله ها را 3 تا 1 بالا رفت و خودش را به میلیاردر رساند. پیراهن چروکش را بالا داد، جلیقه ضد گلوله ای را نمایان کرد و برگه لامینیت شده ای را از زیرش بیرون کشید. مرد با لهجه غلیظ ایتالیایی و صدایی به زمختی سنباده گفت: بفرمایید بزرگوار، از اینکه دوباره توی روم میبینمتون خوشحالم رئیس. میلیاردر کف دست خودش را بوسید و آن را دراز کرد تا با مرد دست بدهد. گراتینزه میله موتو جنتله آدریانو. آقای رایلی حین وارانداز کردن برگه‌ای که تقدیمش شده بود خاطر نشان کرد آدریانو جز تیم محافظین منه، یکی از بهترین هاست در شهر آلبا در منطقه پیتمونته. این کشور استثنایی بزرگ شده. ببینیم شما رفقا تاریتیفو دوست دارید؟ هنرمند که کمی از این سناریو گیج شده بود پرسید: اون دیگه چیه؟ میلیاردر با هیجان گفت: قارچ دنبلان دیگه عزیزم. خدایا مزه‌اش با پاستای با کره آب شده روش عالیه. یا وقتی رنده کنی و بریزی روی تخم مرغ نیمرو. خدایا قارچ دنبلان غذای امپراتور هاست. حین تصور غذایی که داشت وصف می کرد چشمهایش به بزرگی یک مرغزار شده بود. خط باریکی از بزاق از گوشه راست دهانش آویزان شد. بله، خطی از بزاق، از عجیب و هم عجیب تر است، نه؟ آدریانو که در همان موضع ایستاده بود با احترام دستمالی به دست کارفرمایش داد. با نگاهی به کارآفرین و هنرمند می گفت: میدونم آدم عجیبیه ولی ما هم دوستش داریم. و بعد هر 4 نفرشان روی آن مکان فوق‌العاده مسحور کننده نشستند و بنای خندیدن گذاشتند. آدریانو حین آماده شدن برای رفتن گفت: صبح عالی داشته باشید رئیس. امشب توی تستاچو میبینمتون. خیلی ممنون که ازم دعوت کردی تا امشب باهاتون شام بخورم. قرار مثل همیشه کاچوی پپه بخوریم؟ میلیاردر به قصد تایید گفت: سیا پرسیتو. بعد برای شاگردانش توضیح داد: آبا جاییه که قارچ دنبلان سفید عمل میاد. سگ‌های تعلیم دیده با شامشون قارچ‌ها رو پیدا میکنن یا خوک‌ها. شاید در آینده شما رفقا رو با خودم ببرم شکار قارچ دنبلان. بهتون قول میدم براتون فراموش نشدنی باشه. بگذاریم بیاین نگاهی به این مدل یادگیری فوق‌العاده بیندازیم. آقای سخنران در واقع برنامه ساعت پیروزی و فرمول 20-20-20 رو برامون به تفصیل توضیح داده. حالا دیگه سوالی درباره چگونگی انجام برنامه صبحگاهی باقی نمیمونه. دیگه جایی برای بهانه باقی نمیمونه. همش براتون شرح داده شده. فقط کافیه اجراش کنید تا کنترل صبحتون رو در دست بگیرید. میدونید پشت گوش اندازی عملی
که از نفرت به خیشتن نشأت میگیره. هنرمند پرسید واقعاً؟ کاملا. اگر واقعا خودت رو دوست داشته باشی تمام احساساتی رو که بهت میگن برای رسیدن به عظمت به اندازه کافی خوب نیستی رها میکنی و دیگه برده ضعف‌هات باقی نمیمونی. دست از تمرکز روی کاستی‌هات برمیداری و کیفیت‌های عالیت رو قدر میدونی. بهش فکر کن. امروزه هیچ فردی روی این سیاره نیست که موهبت‌های منحصر به فرد تو رو داشته باشه. در واقع در تمام طول تاریخ حتی یک نفر نبوده که دقیقاً مثل تو باشه و نخواهد بود. بله، تو اینقدر خاصی. این یک واقعیت مسلمه. پس نیروی استعدادهای وافرت، نیروی درخشانت و قدرت‌های حیرت انگیزت رو در آغوش بگیر. عادت مخرب شکستن تعهداتی رو که به خودت میدی رها کن. اینه که آدم نتونه قولهایی رو که به خودش میده نگه داره یکی از دلایلیه که خیلی از ما خودمون رو دوست نداریم. اینکه به خودمون بگیم کاری رو انجام خواهیم داد و دنبالش رو نگیریم حس رشد شخصیمون رو نابود میکنه و عزت نفسمون رو در خودش حل میکنه. کافیه به این جور رفتارها ادامه بدی تا ذهن ناخودآگاهت باور کنه که تو ارزش هیچ چیز رو نداری و پدیده روانشناسی موسوم به پیشگویی خود محقق کننده رو که قبلا براتون توضیح دادم به یاد داشته باش. ما همیشه به طریقی عمل می کنیم که با دیدگاه هامون نسبت به خودمون در یک راستا قرار داره و به این ترتیب طرز فکر ما نتایج ما رو رقم میزنه و هرچه کمتر برای خودمون و قدرت هامون ارزش قائل باشیم به قدرت کمتری دسترسی پیدا می کنیم. میلیاردر عبور دسته‌ای پروانه را تماشا کرد و بعد ادامه داد کل این سیستم به این شکل کار میکنه. بنابراین پیشنهاد من اینه که دست از پشت گوش اندازی برداری. عضلات قدرت ارادت رو از داخل تاج محل درباره اش حرف زدیم تحت کشش قرار بده تا باقی عمرت رو به تمرینی برای جسارت، شاهدی برای بهره‌وری استثنایی و زیبایی نادر و نامخدوش تبدیل کنی. به جای نفرت از خیشتن و انکار ویژگی‌های خاص خودت با نبوغت زندگی کن و خود واقعیت رو تکریم کن. پشت گوش اندازی علمیه که از نفرت از خیشتن نشأت میگیره. مجددا حرفش رو تکرار کرد. پس با تمام وجود فرمول 20-20-20 رو به عنوان هسته اصلی مدیریت صبحتون پیاده کنید. میلیاردر ابتدا الگو را به کارآفرین نشان داد. الگو به این شکل بود. همانطور که روی این مدل یادگیری می‌بینید برای رسیدن به تعالی 3 بخش 20 دقیقه‌ای وجود داره که باید پیاده سازی و تمرین بشه. اولین بخش از فرمول 20-20-20 نیازمند اینه که شما حرکت کنید. ساده تر بگم تمرین بدنی شدید در ابتدای روز کیفیت روزتون رو متحول میکنه. بخش دوم شما رو ترغیب میکنه که به مدت 20 دقیقه تعمق کنید. این بخش به این منظور طراحی شده که به قدرت ذاتیتون دسترسی دوباره پیدا کنید. سطح آگاهیتون رو افزایش بدید، استرستون رو کاهش بدید، شادیتون رو خوراک بدید و آرامش درونیتون رو در این دوران مالامال از عوامل حواس پرتی و فعالیت شدید ابقا کنید و این ساعت پیروزی 60 دقیقه‌ای شامل خودسازی رو با صرف 20 دقیقه برای حصول اطمینان از رشد فردی
تکمیل میکنید. حالا این رشد میتونه از طریق تخصیص زمانی به مطالعه کتابی درباره درک روش ساختن زندگی بهتر یا مقاله‌ای که قابلیت‌های حرفه‌ایتون رو پالایش میکنه یا گوش دادن به فصلی از یک کتاب صوتی درباره اینکه افراد خبره چطور به نتایج غیر معمول دست پیدا میکنن یا تماشای یک ویدیوی آموزشی درباره ارتقای وضعیت روابط یا بهبود وضعیت مالی یا تعمق بخشیدن به وجه معنویتون حاصل بشه. یکی از مفیدترین چیزهایی که از سخنران یاد گرفتم این بود که آغاز کردن صبح با یک تمرین بدنی شدید، ترجیحاً بلافاصله بعد از بیرون آمدن از رخت خواب، از بیشترین اهمیت برخورداره. هنوز عین کلماتی رو که خیلی محکم به کار برد به خاطر دارم. تو باید روزت رو با تمرین بدنی سنگین شروع کنی. چونه و بهونه هم نداریم. در غیر این صورت فرمول 20-20-20 جواب نخواهد داد و من عضویتت رو در باشگاه 5 صبحی ها ملغی می کنم. 3 کبوتر از بالای سر میلیاردر پرواز کردند. با لبخندی فراخ نگاهی به آنها انداخت. برای یکیشان بوسه‌ای فوت کرد و توضیحاتش را درباره برنامه صبحگاهی افراد تاریخ ساز ادامه داد. تمرین بدنی سنگین در ابتدای صبح نتیجه بازی رو به نفع شما تغییر میده. فعالیت بدنی بلافاصله بعد از برخاستن از بستر بر اساس نوروبیولوژی مغزتون نوعی کیمیاگری درون اون انجام میده که نه تنها شما رو کاملا بیدار میکنه بلکه تمرکز و انرژیتون رو به شکل ناگهانی افزایش میده. انضباط فردیتون رو بالا میبره و روزتون رو طوری استارت میزنه که حسابی پر انرژی باشید. حالا برای اینکه کاملا کاربردی براتون توضیح بدم اینطور میگم که تمرین بدنی شما میتونه شامل یک کلاس دوچرخه ثابت یا انجام تعدادی حرکت پرشی، شنا، رقص پا، بوکس حرفه‌ای یا دویدن با سرعت کم و زیاد متناوب باشه. مطمئن نیستم کدومشون براتون جواب میده، اما کلید اصلی در اینجاست. اینه که اطمینان حاصل کنید عرق میریزید. هنرمند که حالا داشت به مقدار زیاد نوت برداری میکرد پرسید چرا؟ به همون دلیلی که روی مدل یادگیری میبینید. همونطور که میدونید کورتیزول هورمون ترسه. اون در غدد افق کلیوی ساخته و در خون آزاد میشه. کورتیزول یکی از مواد اولیه‌ای که مانع رشد نبوغتون میشه و فرصت تلویحی رو برای تاریخ سازی نابود میکنه. اطلاعات علمی ثابت میکنن که هورمون کورتیزول داخل خون در ابتدای صبح در بالاترین سطح خودش قرار داره. کارآفرین در حالی که زیر آفتاب رم حرکت کششی دیگری انجام میداد گفت چه اطلاعات جالب توجهی. بله همینطوره. پس تمرین بدنی از ساعت 5 تا 5:20 اون هم به مدت 20 دقیقه سطح هورمون کورتیزول رو در خونتون به مقدار چشمگیری کاهش میده و عملکردتون رو به بالاترین سطح میرسونه. روش فوق‌العاده‌ایه برای شروع کردن صبح. درسته؟ همچنین تحقیقات علمی نشون میدن که ارتباط حیاتی بین سلامت جسمانی و توانایی ادراکی وجود داره. عرق ریزی ناشی از یک تمرین بدنی سنگین باعث آزاد شدن فاکتور نورونزایی مشتق شده از مغز میشه که عملکرد مغز رو برای یک روز پر از پیروزی به مقدار زیاد افزایش میده. کارآفرین در حالی که با سرعت زیاد نوت برداری میکرد گفت عجیب. تحقیقات نشون میده که فاکتور نورونزایی مشتق شده از مغز
میتونه سلولهای مغزی آسیب دیده به واسطه استرس رو ترمیم کنه و سرعت شکل‌گیری اتصالات عصبی رو بالا ببره. بنابراین شما بهتر فکر میکنید و سریعتر پردازش میکنید. این هم مطمئناً یک مزیت رقابتی عظیم دیگه است. در ضمن میتونه عصب‌زایی رو تقویت کنه. بنابراین مغزتون شروع به ساختن سلولهای مغزی جدید میکنه. همین یک قلم چقدر براتون ارزش داره؟ هنرمند فریاد زد جل الخالق. این بار عوض اینکه خونسرد و باحال به نظر برسد زیادی جلف بود. کارآفرین گفت اگر به این ایده هایی که شما در کمال سخاوت در اختیارمون قرار میدید عمل کنم، کسب و کارم بی رقیب میشه و خودم هم از لحاظ شخصیتی شکست ناپذیر میشم. اون هم درست همان کاری رو کرد که آقای رایلی وقتی لطفی از کسی میدید انجام میداد. تعظیم کوچکی به نشانه قدردانی. میلیاردر به قصد موافقت گفت کاملا درسته و با انجام تمرین بدنی سنگین در بخش اول فرمول 20-20-20 باعث ترشح دوپامین هم میشید که خیلی خوب میدونید پیام رسان عصبی انگیزه است. همانطور مقدار ترشح سروتونین رو افزایش میدید که یک ماده شیمیایی شگفت انگیزه که شادی رو در وجودتون تنظیم میکنه. این به اون معناست که با رسیدن به ساعت 5:20 در حالی که رقبای شما دارن توی خواب گوسفند میشمرن، شما جوری خودتون رو تقویت کردید که میتونید در زمینه حرفه‌ایتون سردمدار باشید. به نتایج عالی دست پیدا کنید و روز پیش روتون رو به حماسه تبدیل کنید. کارآفرین پرسید ممکنه دقیق تر توضیح بدید که چی کار باید بکنیم تا مطمئن شیم همراه با خورشید بیدار میشیم؟ منظورم اینه که میشه کمی وارد جزئیات بشید که چه رفتارهایی رو باید انجام بدیم تا وقتی ساعت زنگ میزنه از رخت خواب بزنیم بیرون. امیدوارم سوالم احمقانه نبوده باشه. ببینم سوالم زیادی ابتدایی بود. هنرمند در حالی که دستی به پشت عشقش میکشید گفت اتفاقاً سوال عالی بود. دولتمند هم اعلام داشت سوال فوق‌العاده‌ای بود. بله حتما. همانطور که قبلا پیشنهاد دادم 1 ساعت قدیمی زنگدار بخرید، خودم هم یکی از اونها رو استفاده می کنم. همونطور که در آگرا بهتون گفتم شاید نباید با هیچ وسیله فناوری دیجیتالی توی اتاق خوابتون بخوابید. به زودی دلیلش رو براتون شرح میدم. وقتی ساعت زنگدار رو خریدید ساعتش رو به اندازه 30 دقیقه از ساعت رسمی بکشید جلوتر و بعد برای ساعت 5:30 کوکش کنید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.